رفقا سلام. یکی از مهمترین قطعاتی که در خودرو وجود داره و وظیفه اون افزایش ولتاژ برای جرقه زدن سر شمع هستش، کوئل هستش. من توی این ویدیو تمام تلاشمو کردم که تمام جوانب کوئل های تکی رو به صورت کامل بررسی کنم و همه مواردی که از نوع خرابی اون، نحوه کار اون، عیبیابی اون و روش های تست اون رو خدمتتون عرض کنم. این ویدیو تا انتها مشاهده کنید. خب رفقا، کوئل تکی وظیفه افزایش ولتاژ برقی رو داره و برق ورودی 12 ولت رو بالاتر میبره. اگر کوئل تکی بسوزه فقط همون کوئل رو لازمه تعویض کنید، اما در کوئل های یک پارچه در صورتی که خرابی یک کوئل اتفاق بیفته باید به صورت کامل تعویض بشه. این کوئل ها رو کوئل مدادی هم در واقع نامگذاری میکنن یا پنسیل کوئل. محل نصب اون روی شمع، روی سرسیلند هستش. در هر جایی که شمع نصب باشه کوئل روی اون قرار میگیره و در دستگاه دیاگ هم خطای سیستم حالا جرقه زنی کوئل 1 2 3 یا 4 هر کدوم از کوئل‌ها که خراب باشه در دستگاه دیاگ ثبت میشه. ببین هر کوئلی دو تا سیم پیچ داره، سیم پیچ اولیه و سیم پیچ ثانویه. کارش چجوریه؟ ببینید کوئل کلا یک ترانسفورماتور افزاینده ولتاژ هستش و با تبدیل نیروی الکتریسیته در سیم پیچ های اولیه و ثانویه ولتاژ رو افزایش میده. در قسمت سوکت ورودی 12 ولت وارد میشه، وارد سیم پیچ اولیه میشه و سیم پیچ اولیه که قطر اون سیم پیچ، قطر سیم های اون سیم پیچ ضخیم‌تر هستش اما تعداد دور کمتری در اطراف اون هسته فلزی پیچیده میشه. وقتی برق وارد این سیم پیچ اولیه میشه، بعد از وارد شدن الکتریکی القای مغناطیسی میشه و بعد از قطع شدن برق ورودی و تغذیه این سیم پیچ و این الکتریسیته القا شده برای فرار به سیم پیچ ثانویه در واقع نشر میکنه، ریزش میکنه، به اونجا انتقال داده میشه. و در کوئل هم یک در واقع دیود وجود داره که از برگشت ولتاژ القا شده به داخل سیم کشی جلوگیری میکنه تا کوئل یا ECU نسوزه یا دچار سیم کشی دچار مشکل و سوختگی نشه. وقتی ولتاژ وارد سیم پیچ ثانویه میشه دنبال یک مسیر برای اتصال بدنی و در واقع خنثی شدن و خالی کردن این الکتریسیته هستش تا انتقال خودش رو کامل کنه. و تنها مسیری هستش که از ترمینال خروجی به سمت شمع میره، یعنی از اینجا از طریق این پنل ها به روی شمع میره که در این مسیر یک مقاومت قبل از اینکه به این ترمینال خروجی برسه یک مقاومت قرار داره که باعث میشه ولتاژ اون افزایش پیدا کنه. بعد از عبور از مقاومت توسط این فنری که درون بود قرار داره به سمت شمع میره، شمع هم که به بدن متصله و این جرقه روی نوک شمع صورت میگیره. ببینید شمع از قسمت رزوه ها، این قسمت وصل به سرسیلند و بدنه. ولتاژ از روی فنر وقتی به اینجا برخورد میکنه انتقال داده میشه به نوک پلاتین، این قسمت که میبینید این نوک، و زمانی که به اینجا میرسه چون این قسمت بالایی اتصال بدنه داره و منفی هستش، پرش صورت میگیره به این قسمت و در واقع همین یک جرقه هستش که باعث احتراق در داخل محفظه احتراق میشه. کوئل تکی به دلیل بالاتر بودن ولتاژ تولیدی از کوئل های دو، یعنی تا 30,000 ولت افزایش میده، کوئل تکی بهتره. همچنین مزیت‌های دیگه که این کوئل تکی داره، در صورت خرابی هر کدوم نیاز نیست همه کوئل رو عوض کنی و فقط کوئل معیوب رو تعویض می‌کنی و ضمن که باز و بست این مدل کوئل ها هم راحت‌تره. نکته‌ای که باید دقت کنید، باید از جنس اصلی در انتخاب و تعویض کوئل‌ها استفاده کنید و با کیفیت. یعنی دلیل خرابی امروزه کوئل‌های تکی همین جنس بی‌کیفیت و غیر اصلی هست. همونطور که گفتم این کوئل یک ترانسفورماتور هستش. ترانسفورماتور چیه؟ یک سیستمی هستش برای تغییرات توان برق. ببینید در برقی که استفاده میشه یک ولتاژ داریم، یک آمپر، و با استفاده از
ترانسفورماتور باید ولتاژ افزایش پیدا کنه، چون ولتاژ 12 ولتی که به کوئل میرسه هیچ جرقه ایجاد نمیکنه روی شمع و باید افزایش پیدا کنه. نکته این که با افزایش ولتاژ همیشه آمپر کاهش پیدا میکنه و در نهایت توان الکتریکی افزایش پیدا میکنه. ببینید ما همونطور که گفتیم کوئل در درون کوئل یک هسته فلزی داریم که یک سیم پیچ اولیه با سیم‌های ضخیم و دور کمتر دور اون پیچیده شده و همچنین یک سیم پیچ ثانویه هم دور این هسته هستش که سیم‌های نازکتر و دور بیشتری هم دور این هسته فلزی داره که سیم پیچ ثانویه میگن. زمانی که برق به سیم پیچ اولیه میرسه، زمانی که ECU برق مثبت و منفی و مثبت از رله دو و منفی از ECU به این در واقع کوئل میرسه وصل میشه، اول وارد سیم پیچ اولیه میشه و این باعث میشه یک میدان مغناطیسی ایجاد بشه و همزمان سیم پیچ ثانویه دور همون هسته فلزی قرار داره و سیم نازکتر و با پیچش بیشتری دور هسته قرار داره. این تعداد دور سیم پیچ ثانویه نسبت به اولیه در واقع همون نسبت تبدیل ترانسفورماتور کوئل هستش. مثلا اگر این نسبت 1500 باشه، کوئل ولتاژ برق را 1500 برابر افزایش میده، یعنی میزان چرخش سیم پیچ ثانویه دور هسته فلزی چون بیشتر از سیم پیچ اولیه هستش، مقدار بیشتر یا میزان نسبت بیشتر 1 برابر 2 برابر تا 1500 2000 حالا هر عددی که تو ذهنتونه، من فقط دارم توضیح میدم، وگرنه این برابری و نسبت تا 30000 برابر بیشتر از سیم پیچ اولیه هستش. تعداد دور بیشتر این سیم پیچ ثانویه در واقع همون نسبت تبدیل ترانسفورماتور کوئل هستش. پس همونطور که گفتم اگر 1500 برابر بیشتر سیم پیچ ثانویه چرخش داشته باشه نسبت به سیم پیچ اولیه، یعنی کوئل ولتاژ برق رو تا 1500 برابر افزایش میده. اما خب در واقعیت گفتم که این کوئل های تکی تا 30000 برابر ولتاژ رو افزایش میدن، یعنی در واقع این نسبت 30000 برابر هستش نه 1500 برابر. که این ولتاژ تولیدی یعنی 30000 ولت باعث میشه فاصله هوایی که روی گپ یا دهانه شمع وجود داره رو با ولتاژ بهتری پرش کنه و جرقه درستری صورت بگیره. در برجک فشار قوی یا ترمینال خروجی کوئل باید همیشه دقت کنید سولفاته و کثیفی و کربن وجود نداشته باشه، چون باعث تغییرات مقاومتی در مدار میشه و جرقه شمع ضعیف میشه. همچنین در سیم پیچ اولیه کوئل اگر قطعی سوختگی یا خرابی اتفاق بیفته، خطای اون در ECU ثبت میشه و چراغچک هم روشن میشه، ولی در سیم پیچ ثانویه ممکنه همچین خطایی ثبت نشه و ما فقط از روی کارکرد موتور و سه کار کردن موتور به این نکته پی ببریم. نکته‌ای که هستش زمانی که منفی سیگنال در کوئل ها به طوری اتصال بدنه داشته باشه که این اتصال بدنه قطع نشه، مثلا اتصال کوتاه داشته باشه و این اتصال قطع نشه، کوئل داغ میکنه و دچار ترکیدگی و انفجار کوئل میشه. در واقع کوئل هایی که میبینید دچار ترک شدن ایرادشون همین هستش. نحوه جرقه زدن هم همونطور که گفتیم زمانی هستش که برق در سیم پیچ ثانویه راهی بخواد برای خروج پیدا کنه که به بدنه برسه و این یعنی وقتی ولتاژ مثبت و منفی به کوئل میرسه و سیم پیچ اولیه رو شارژ میکنه، باید منفی قطع بشه تا برق از سیم پیچ اولیه به سیم پیچ ثانویه ریزش کنه برای فرار و برای خروج از مسیری که در واقع این انتقال صورت بگیره. بعد از سیم پیچ ثانویه به این پنل میرسه تا به سر شمع برسه که این سر شمع این جرقه رو این الکتریسیته دریافت میکنه و تا انتهای پلاتینمون میره و این رزوه به بدنه وصله و این جرقه با پرش الکتریسیته از نوک پلاتین به اتصال بدنه‌ای که داره صورت میگیره. این یعنی چی؟ این یعنی منفی از ECU که ارسال میشه برای کوئل باید قطع میشه تا جرقه صورت بگیره. پس جرقه زمانی اتفاق میفته که در واقع ورودی به کوئل قطع بشه
یعنی برای خیلی فکر میکنن که ECU باید یک پالسی بفرسته تا جرقه بزنه. نه، ECU پالس ارسالیش اگه قطع کنه این شارژ سیمپیچ ها قطع میشه و برای خروج نیاز به راهی دارن که منفی باشه و این منفی که قطع شده فقط در مسیری ایجاد میشه که به شمع برسه و به همین دلیل جرقه صورت میگیره. پس ECU از طریق قطع و وصل کردن منفی و پالس منفی که میفرسته روی کوئل جرقه رو ایجاد میکنه. ما از سیمپیچ اولیه تا رزوهای شمع هیچ اتصال بدنی وجود نداره. اگر این مسیر از حالت ایزوله و عایق خارج بشه، چه در قسمت ترمینال خروجی کوئل چه از سمت بوت‌ها، باعث برق‌دوزی و نشت جرقه میشه و احتراق درست صورت نمیگیره. دقت کنید زمانی که جرقه صورت میگیره یک نویزی ایجاد میشه که با عایق شدن مسیر جرقه تا نوک شمع این نویز کاهش پیدا میکنه. ولی زمانی که عایق‌ها مثل بوت یا خود سرامیک شمع ممکن دچار شکستگی باشه و این در واقع عایق از بین بره، باعث نشتی جرقه و این نویز بیشتر میشه و روی در واقع سیستم هایی مثل شبکه در واقع اختلال ایجاد میکنه. من موردی داشتم که مراجعه کرد از وقتی وایر شمع ها رو تعویض کرد به دلیل اینکه وایر شمع ها استاندارد نبوده، ایراد داشته، ضبط سیستم صوتی اون کار نمی‌کرده و با تعویض وایر شمع اون خودرو با یک وایر شمع استاندارد دیدیم که این مشکل برطرف شد. پس این دلیلش همون نویزه که ایجاد میشه در اثر نشت جرقه. البته تو خودروهای خارجی یک خازنی وجود داره به نام خازن نویزگیر که البته در خودروهای داخلی این مورد رو نداریم. همچنین در برخی خودروها مثل L90 کوئل‌های تکی سیمکشی اونها به صورت سری هستش و هر کوئل با کوئل قرینی خودش سیمکشی مشترک دارن، یعنی 1 و 4، کوئل های 1 و 4 و کوئل های 2 و 3. در این حالت اگر سیمپیچ اولیه کوئل 1 دچار خرابی بشه، سیمپیچ اولیه کوئل 4 هم کار نمیکنه و باید دقت کنیم در این مواقع کوئل معیوب رو فقط تعویض کنیم. حالا با تست اومی یا استفاده کردن از کوئل تستی و بررسی هر دو تا کوئل که خطای اونا ثبت میشه یا ایراد دارن 1 و 4 و 2 و 3، ما کوئل معیوب رو فقط عوض کنیم. یه نکته دیگه بخوام خدمتتون عرض کنم، نوع فنر بوتا هستش. ببینید نوع فنر بوتا در خودروها بر حسب ECU و نوع کوئل متفاوت هستش و فنر باید بگونی باشه که در کوئل ها اتصال درست ایجاد کنه. ما مثلا در EF7 دو نوع کوئل داریم، یه مدل بوش و زیمنسی که در این حالت فنرهای اون متفاوته. خب این فنر باید به گونه‌ای باشه که در کوئل اتصال درستی برقرار کنه و روی ترمینال خروجی کوئل درست بشینه و از طرفی هم روی شمع به درستی نشیمن داشته باشه. در برخی از کوئل ها فنر مثل همین مورد داخل عایق کوئل روی ترمینال خروجی قرار میگیره. خب و در برخی دیگه این انتهای فنر باید حالت در واقع باریکتر داشته باشه مثل این مدل و روی اون کوئل به صورت داخل میشینه، یعنی کوئل اون مدل به صورتی نیست که فنر اطراف اون قرار بگیره و اون مدل هم فنرش فرق داره. در انتخاب نوع فنر و نوع بود دقت کنید. مورد بوده که با اشتباه انداختن بوت‌وایر خودرو بد کار کرده و خطای حتی فاز جرقه زنی هم در ECU ثبت کرده. ما یه تستی داریم به نام تست توان جرقه، خب که با نصب کردن شمع روی کوئل نصب میکنیم. حالا من این فنر بود در اومده است فقط برای تست. با نصب کردن شمع روی کوئل و مشاهده، و البته این قسمت رو هم به بدنه وصل کنید و با تست عملگر مشاهده میزان جرقه مشخص میشه که توان و میزان جرقه به چه شکل هستش. یک نکته که هست با دقت کنید که جرقه رنگ آبی داشته باشه اگر در محیط تاریک تست میکنید و نه رنگ نارنجی یا قرمز. همچنین این کوئل ها تست اوهمی دارن که توضیح میدم خدمتتون. ببینید ما کوئل های قلمیمون به دو شکل هستش، یا سوکت های اون 3 پایه است مثل EF7 یا 2 پایه است مثل L90.
سوکت های سه پایه یک مثبت 12 ولت هستش که از رله دو میرسه، پایه 2 منفی ECU و پایه 3 منفی بدنه به صورت دائم هستش که از همون قسمت رزوهای شمع به بدنه وصل هستش. پایه در این کوئل های سه پایه که در EF7 هستش، پایه 1 و 2 یعنی مثبت و منفی برای سیم پیچ اولیه هستش، یعنی سیم پیچ اولیه رو شارژ میکنه و پایه 3 که منفی بدنه هستش به صورت دائم به سیم پیچ ثانویه وصل هستش. و برای تست مقاومت اون ما باید مقاومت سیم پیچ اولیه و سیم پیچ ثانویه رو به صورت مجزا اندازه گیری کنیم. سیم پیچ اولیه در همه خودروها باید زیر 1 اوم باشه و مقاومت اون رو از روی سوکت ها میگیریم. سیم پیچ ثانویه هم در مدل های سپایه مثل EF7 بین ترمینال خروجی و منفی سوکت، منفی دائمی که خدمتتون عرض کردم گرفته میشه که البته در L90 سیم پیچ ثانویه باید 10 کیلو اوم و در EF7 هم بین 10 تا 15 کیلو اوم باشه. همونطور که گفتم در برخی کوئل ها هم دو پایه هستش مثل L90 که در این حالت سیم پیچ اولیه رو مقاومتش بین دو تا سوکت ورودی میگیریم و مقاومت سیم پیچ ثانویه هم بین ترمینال خروجی و منفی اون یکی از اون دو تا سوکت که منفی هستش بین اونها میگیریم. بریم برای مقاومت این کوئل که برای خودروی EF7 هستش. ببینید همونطور که گفتم سیم پیچ اولیه مقاومت اون بین مثبت و منفی سیگنال هستش که از ECU میاد و مقاومت سیم پیچ ثانویه هم بین ترمینال خروجی و منفی دائم هستش. بین پایه مثبت و منفی ECU ما مقاومت میگیریم. ببینید همونطور که مشاهده میکنید این مقاومت 98 اوم هستش و مقاومت استاندارد برای سیم پیچ اولیه است و دلیل تعویض این کوئل هم همین بوده. و مقاومت سیم پیچ ثانویه در این خودرو هم همونطور که گفتیم در EF7 باید 10 کیلو اوم باشه، 10 تا 15 کیلو اوم درست هستش. در L90 هم 10 کیلو اوم. مقاومت سیم پیچ ثانویه هم بین ترمینال خروجی و در واقع منفی دائم اندازه گیری میکنیم که قبل از اون باید مولتیمتر از روی اوم به کیلو اوم تغییر بدیم. روی 20 کیلو اوم من میذارم بین ترمینال خروجی و منفی دائم. ببینید مقاومتی که ثبت میشه این یعنی نشون از قطعیه در سیم پیچ ثانویه هستش و هیچ مقاومتی ما نشون نمیده. دلیل تعویض دیگه‌اش هم همین هستش. همچنین در دستگاه دیاگ ما یک پارامتر داریم به نام زمان شارژ کوئل که بسته به نوع کوئل و شمع و وایر متفاوت است و پارامتر استاندارد اون بین 2.5 تا 6 میلی ثانیه هستش و در این حوزه اگر باشه قابل قبوله. هر چقدر این عدد بالاتر باشه یعنی از 6 میلی ثانیه بالاتر باشه یعنی جرقه ضعیفتر هست و ECU برای افزایش جرقه زمان شارژ رو افزایش میده. خب رفقا علائم خرابی کوئل چی هسته؟ ببین اولا کاهش قدرت موتور مخصوصا هنگام شتابگیری رو مشاهده میکنیم و شتابگیری بسیار ضعیف میشه. دوما اینکه اگر کوئل خراب بشه سیم پیچ اولیه اون دچار مشکل باشه روشن شدن چراغ چک رو حتما مشاهده میکنیم در خودرو. اگر سیم پیچ ثانویه هم مشکل داشته باشه ممکنه چراغ چک روشن بشه، در برخی خودرو هم چراغ چک روشن نمیشه و از روی ظاهر کارکرد موتور میتونیم تشخیص بدیم خرابی کوئل رو. سه اینکه افزایش مصرف سوخت رو در پی داره، اون هم به دلیل احتراق ناقصی که جرقه ضعیف روی شمع به واسطه کوئل خراب ایجاد میکنه. 4 صدای نامنظم موتور رو به دلیل سیکال کردن یا ناک زدن در اثر معیوب بودن یکی از کوئل ها مشاهده میکنیم به گوشمون میرسه. 5 سخت استارت خوردن خودرو هستش
که در این صورت ممکنه خودرو دیر روشن بشه به دلیل اینکه یک یا تعدادی از کوئل‌ها خراب هستش. و 6 امکان داره اصلا خودرو روشن نشه و اون هم به دلیل اینکه در مخصوصا در کوئل‌های یک پارچه وقتی کوئل معیوب باشه و یک یا دو تا از کوئل‌ها خراب باشه باعث میشه که خودرو روشن نشه. 7 ریپ زدن خودرو در حالت درجا رو مشاهده میکنید که باعث لرزش بیش از حد موتور میشه، اون هم به دلیل احتراق ناقص هستش. 8 نوسان دور موتور رو در پشت آمپر میبینیم در حالت درجا. اگه دقت کنید در حالت درجا ممکنه یک نوسانی ایجاد بشه در دور موتور که دلیل اون همین خرابی کوئل هستش. 9 در صورت ایراد در مدار سیمکشی کوئل ممکنه دچار ترکیدگی کوئل، انفجار کوئل یا داغ شدن بیش از حد در سمت کوئل یا همون کوئلی که خراب هستش صورت بگیره. و 10مین مورد ممکنه چراغ چک روشن بشه و ما در دستگاه دیاگ خطای ناک ببینیم و خطای ضربه، یعنی سنسور ضربه ارتعاشات داخلی سیلندر رو به دلیل معیوب بودن کوئل و لرزش پیستون درون سیلندر تشخیص بده و همین عاملی باشه که چراغ چک روشن میشه و خطای ناک را مشاهده. ممنونم که این ویدیو تا مشاهده کردید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. هر سوالی در این زمینه دارید در قسمت کامنت از من بپرسید. این ویدیو هم برای دوستانتون بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.